اون شب توی یه خیابون شلوغ و پرزرق و برق پر از مغازه‌های برند و رستوران‌های معروف، هیچکی نمیدونست که توی یکی از فروشگاه‌ها یه قتلی در حال وقوعه. من ریتا هستم و ایشونم آقای چارلیه و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستانهای جنایی و هیجان انگیز علاقه دارید، ما توی این چنل فقط از همین داستانا صحبت میکنیم. پس همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله کنار رو هم بزنید که وقتی من ویدیوی جدید میذارم داغ ازش باخبر شید. امروز VIP داریم. بریم به جمعه 11 مارچ سال 2011 توی مریلند در آمریکا. یه مرکز خرید لاکچری توی مریلند بود که یکی از مغازه‌هاش اپ استور بود و اون روز اپ استور خیلی شلوغ بود. کارمندا همه داشتن تو هم میلولیدن. یک عالم مشتری توی اپ استور وجود داشت. چرا؟ به خاطر اینکه آیپد جدید، آیپد 2 اومده بود. اون روز شلوغ تموم میشه و کارمندا واقعا خسته و بیرمق در حال بستن مغازه بودن. دور و بر ساعت 10 شب بود که یه سری صدای ضربه از مغازه کناریشون میشنون. مغازه کناریشون چی بود؟ یه مغازه‌ای که برند لولولمن بود. یه توضیحی در رابطه با برند لولولمن بدم به کسایی که نمیدونن. لولولمن یه برند لباس ورزشی لاکچریه که مخصوص یوگا، دویدن و تمرینای برای بدن کلا طراحی شده. مغازه‌هاش معمولاً توی مراکز خرید لاکچری هستن، لباساش گرون و با کیفیت بالا هستن. البته منظور از لاکچری اونقدرم گرون نیست. مثلا در مقایسه با برندایی مثل نایکی و آدیداس معمولاً اونا نصف این قیمت ها رو دارن، ولی خب لولولمن یه مقدار گرون تره. برای همین توی دسته لباس های ورزشی گرون تر و خاص تر قرار میگیره. یکی از کارمندای توی اپ استور گفت انگار از مغازه بغلی داره صدای دعوا میاد و یه ذره گوششون رو میچسبونن به دیوار. بعد از چند دقیقه میگن که نه، صدا ساکت شده، انگار چیز خاصی نیست. چند دقیقه بعد صدای فریاد یک زن رو میشنون که داره میگه خدای من، یکی کمکم کنه، یکی به دادم برسه. و بعد ساکت میشه و با وجود شنیدن همچین جمله واقعا ترسناک و عجیبی بازم کسی کاری نمیکنه و تعجب نمیکنه. کارکنای توی اپ استور، مدیر فروشگاه و حتی نگهبانی که جلوی در اون مغازه بود، همشون این صدا رو شنیدن اما هیچ کاری نکردن. خسته از اون روز طولانی کاری، در مغازه رو قفل میکنن و هر کدوم میرن دنبال زندگی و استراحت خودشون. هیچ کس با پلیس تماس نگرفت، هیچ کس به روی خودش نیاورد، حتی نرفتن مغازه کناری رو چک بکنن ببینن که حالا همجور چشمی آیا همه چیز اوکی یا نه. اما واقعیت اینه که اون شب توی مغازه لولولمن داشت یک اتفاق واقعا وحشتناکی رخ میداد. برای درک عمیق داستان باید بریم به اون روز صبح و با یه سری از شخصیت‌ها آشنا شیم. جینا مری یه خانم 30 ساله‌ای بود که یه کارمند مسئول و پر انرژی توی لولولمن بود. برای پر کردن شیفت یکی از همکاراش اومده بود سر کار. در واقع اون روز آف خودش بود، ولی چون یکی از همکاراش نتونسته بود بیاد، این به جاش اومده بود. جینا همیشه به کارش خیلی علاقه داشت و این شغلی که داشت رو به چشم یک فرصت میدید تا بتونه توی این محیط کاری چیزهای بیشتری یاد بگیره. 2 سالی بود که توی فروشگاه لولولمن در حال کار بود، ولی رویاش این بود که یه روز توی بخش مدیریت شرکت کار کنه. یه همکاری داشت به اسم بریتنی نورود. بریتنی هم یک زن 28 ساله بود. اون روز صبح بریتنی در حال چه کاری بود؟ رفته بود یک صبح خیلی آرومی رو شروع کرده بود. رفته بود کلاس یوگا، بعدش نهار خورده بود، بعدش رفته بود که ناخوناشو درست کنه با یکی از دوستاش و بعد از این کارا اومده بود سر کار که شیفت کاری شروع شه. بریتنی چند هفته بود که به این فروشگاه منتقل شده بود، یه مقدار جدیدتر بود و برخلاف جینا که عاشق کار توی کلا برندهای لاکچری بگم بهتره بود، رویای بریتنی این بود که بتونه یه روز یک باشگاه شخصی برای خودش را بندازه. و ما داریم از همون فرایدی صحبت میکنیم که گفتیم آخر شب سری صدای وحشتناک از توی مغازه لولولمن اومده بود. اون روز فرایدی
کلن پاساژ خیلی شلوغ بود، یعنی مغازه برند لولولمن هم خیلی شلوغ بود، مشتری زیاد بود و تمام کارکنان توی مغازه خیلی خسته شده بودن. البته تمام کارکنان که فقط جینا و بریتنی توی مغازه بودن. در واقع قرار بود یک نفر دیگه هم بیاد شیفتش باشه، 3 نفری وایسن، چون خب معمولا فرایدی، ساتردی، ساندی چون که ویکنده همیشه مغازه ها و پاساژها شلوغ‌تره. اما اون آدمی که قرار بود اون روز شیفت وایسه مریض شده بود، بیمارستان بود و خب این 2 نفر تو مغازه مونده بودن. anyway خیلی خوب هر دو میتونن مدیریت کنن، منیج کنن، به مشتری ها برسن، به فروش برسن و ساعت 9 دیگه مغازه داشت تعطیل میشد. تا ساعت 9:45 همه کارا رو کردن، صندوق رو بستن، چراغا رو خاموش کردن و آماده این بودن که از هم خدافظی کنن و از مغازه برن بیرون. من دیگه از این حالت سیخ نشستن خسته شدم و میخوام دیگه راحت بشینم. بریم فرداش شنبه شده، صبح شده، ساعت 8 صبح و یک خانومی که مدیر اون مغازه برانچ به اصطلاح لولولمن بود میاد تا در مغازه رو باز کنه. به محض اینکه کلید میاد بنزه که قفل باز کنه میبینه اصلا قفل نشده، در اصلا مغازه قفل نیستش و خیلی براش عجیب بود، چون میدونست که بریتنی و جین دیشب توی مغازه بودن و چرا در رو یادشون رفته قفل کنن. یه حس بدی گرفت، اما حس بدش تبدیل شد به یک وحشت. چرا؟ چون وقتی پاشو گذاشت تو مغازه و چیزهایی که دید واقعا حالش رو بد کرد. چراغا هنوز روشن بودن، مانکنا همه افتاده بودن روی زمین، لباسا توی مغازه همه جا پخش شده بودن، تلویزیونی که توی مغازه بود افتاده بود کف زمین و شکسته بود. اما وحشتناکترین چیز یه رد پای خونی بود. مدیر وحشت زده توی فروشگاه صدا میزد Hello is anyone there، ولی هیچ کس جوابشو نمیداد. بعد از چند دقیقه سکوت تنها صدایی که از یک قسمتی توی مغازه شنید یه ناله خیلی خفیف بود. واقعا وحشت میکنه. بدو از مغازه میره بیرون و به 911 زنگ میزنه. There's 2 people. There's a woman that's alive and she's breathing. She's tied up. One person seems dead and the other person is breathing. Oh my God. برای دوستانی که تصویر رو ندارن و فقط دارن صدای منو گوش میکنن، تماس 911 رو بگم. توی اون تماس میگه که اینجا 2 نفر هستن، یکیشون هنوز زنده است، داره نفس میکشه اما دست و پاش بسته شده و به نظر میاد اون یکی شخص از دنیا رفته. مدیر فروشگاه مضطرب دم در مغازه وایساده بود، منتظر پلیس بود که مغازه کناری که اپ استور بود یه پسری اومده بود که مغازه رو باز کنه و کار رو استارت بزنن و این خانم رو میبینه. خب همو میشناسن دیگه، معمولا مغازه هایی که توی مثلا پاساژ کنار همن. احوال پرسی میکنه، میگه چی شده، چرا انقدر مضطربی، چرا یه حالتی هستی، چرا نمیری داخل مغازه؟ و این خانم برای اون پسر توضیح میده که من توی مغازه چه چیزهایی دیدم و با پلیس تماس گرفتم، منتظرم پلیس بیاد. این پسر که کارمند مغازه اپ استور بود به این خانم پیشنهاد میده که اوکی بیا بریم با هم، حالا تا پلیس نیومده داخل مغازه رو یه نگاه بندازیم. با هم وارد مغازه شدن و شروع کردن به دنبال اون رد پای خونی که وجود داشت روی زمین و رسیدن به پشت مغازه. 2 تا در بسته اونجا وجود داشت و پشت یکی از این درای بسته یه برکه واقعا بزرگ خون زده بود بیرون. معلوم بود که پشت اون در یک جنایت وحشتناکی اتفاق افتاده که این حجم از خون از زیر در اومده بیرون. سعی کردن در رو باز کنن اما یه چیز سنگینی از اون طرف جلوی در رو میگرفت و نمیذاشت در باز شه. با فشار به در زور وارد میکنن، فشار میارن، در کمی باز میشه و یه سر از لای در میفته اینور. این سر جدا شده نبود، سری بود که چسبیده بود به یک بدن، ولی خب واقعا صحنه وحشتناکیه. یه زن تکیه داده بود به در، بدنش بی حرکت بود، خون همه جا پخش شده بود روی زمین، روی دیوار، پشت در. یه طناب دور گردنش بسته شده بود و یه جعبه ابزار هم روی پشتش، رو کمرش افتاده بود، پر از ابزارهایی که همه اون ابزارها هم به خون آغشته بودن. کسی که جلوتر رفته بود و داشت امتحان میکرد که ببینه میتونه در رو باز کنه یا نه، همون پسره بود. اون پسر بعد از اینکه این صحنه رو میبینه خیلی وحشت میکنه، برمیگرده به عقب. حالا تصور کنید همچین صحنه‌ای رو دیده، وحشت کرده، اومده عقب، دستش لباسش هم میگیره به یکی از مانکنایی که پشت سرش بود، به اونم میخوره و وحشت پشت وحشت میشه. اصلا یه وضعیتی بود، نزدیک بود بیفته، نزدیک بود صحنه جرم رو بیشتر از اون خراب کنه. همونجوری که تپش قلب داشت و چیزی رو که دیده بود نمیتونست باور کنه، سرش رو میندازه پایین، نگاهش میفته به یه جفت پا که از یکی از دستشوییایی که مخصوص کارکنا بود توی مغازه زده بیرون. متوجه میشه یه زن دیگه هم اونجاه. میره سمتش، میبینه این زن دست و پاش با از این زیپ تایا بسته شده، بدنش پر از زخم بود، اون هم غرق در خون بود، لباسای ورزشی که تنش کرده بود پاره شده بود و یک سنگ بسیار بزرگی که اون سنگ هم آغشته به خون بود کنار بدنش افتاده بود.
همون لحظه نیروی پلیس هم میرسه و وارد مغازه میشن، شروع میکنن گشتن و ببینن حالا داستان از چه قراره. خب خیلی زود متوجه میشن اون خانومی که اون پشت راهرو بود، پشت اون دره که به زور باز میشد، خیلی وقت جونش رو از دست داده و چندین ساعت از مرگش گذشته. کسی که جونش رو از دست داده بود کی بود؟ جینا بود. و بعد متوجه میشن که بریتنی که توی دستشویی بوده هنوز زنده است، نیمه هوشیاره و خب به سرعت منتقلش میکنن به بیمارستان. بعد از منتقل کردن بریتنی به بیمارستان و جینا به پزشکی قانونی شروع میکنن داخل مغازه رو گشتن که متوجه شن چجوری همچین جنایت وحشتناکی اتفاق افتاده. اما پلیسا توی این پرونده میگن این کرایم سینی که ما پامونو گذاشتیم داخلش توی همین مغازه لولولمن یکی از بدترین کرایم سین هایی بود که ما تا به حال دیده بودیم. واقعا وحشتناک بود، خون همه جا بود، همه جا به هم ریخته بود و خیلی تاثیر بدی توی روحیه ما گذاشته بود. توی نگاه اول حالا سوای به هم ریختگی که من هم براتون تعریف کردم متوجه میشن که صندوق ها و گاف صندوق فروشگاه خالی شده. یه آشفتگی به معنای واقعی بود دیگه توی فروشگاه، ریل مس. یه تلویزیون شکسته بود که بهتون گفتم، مانکنا همه واژگون شده بودن، کف مغازه ریخته بودن، خیلی از لباسات تیکه پاره شده بودن. اما اون چیزی که بیشتر از همه چشم کاراگاه‌ها رو گرفت، به اصطلاح توجهشون رو جلب کرد، حجم و میزان زیاد خونی بود که توی اون صحنه است. خونی که روی زمین حجمش خیلی زیاد بود، روی در و دیوار ریخته بود و خب این نشون میده جنایت خیلی خشونت بالایی داشته. چند ساعت بعد بریتنی توی بیمارستان به هوش میاد. بدنش پر از زخم و جراحات بود و از روی تخت بیمارستان با یه صدای خیلی ضعیف شروع میکنه به تعریف کردن اون چیزی که شب قبل اتفاق افتاده. بریتنی به پلیس میگه ما تا ساعت 9 کار کردیم، 9 شروع کردیم، دیگه مغازه رو بستن، دیگه مشتری جدید قبول نمی کردیم و هر دومون ساعت 9:45 از مغازه بیرون زدیم، از هم خداحافظی کردیم رفتیم. من هنوز چند قدم بیشتر بر نداشته بودم، خیلی یعنی از مغازه دور نشده بودم، چند دقیقه فقط فاصله داشتم که متوجه شدم کیف پولمو جا گذاشتم و خب کلیدا دست جینا بود دیگه. باش تماس گرفتم، گفتم من کیف پولمو توی مغازه جا گذاشتم و بهش نیاز دارم. جینا پشت تلفن به من گفت اتفاقا منم لپتاپمو جا گذاشتم و می‌خواستم الان برگردم لپتاپمو از توی مغازه بردارم. پس اینجوری میشه که ما دوباره هر دومون برمیگردیم سمت مغازه تا اشیای جا گذاشتمون رو برداریم. ساعت هلوش 10 شب رسیدیم جلو در مغازه. جینا درو باز کرد، دزدگیر رو غیر فعال کرد، ما رفتیم داخل. جینا لپتاپشو برداشت اما من هرچی گشتم کیف پولمو پیدا نکردم و برای همین جینا کارت متروشو داد به من، گفت حالا بیا تو با این کارت متروی من امشب با مترو برو خونه و فردا صبح من برسم مغازه حتما میگردم اولین کاری که میکنم کیف پولتو پیدا کنم. اما همون لحظه ما متوجه شدیم که یک اشتباه خیلی بزرگی کردیم. ما وقتی داخل مغازه شده بودیم در رو از پشت سرمون قفل نکرده بودیم. چرا؟ چون 2 مردی که کلاه نقابدار سرشون گذاشته بودن از پشت قفسه های لباس یهو بیرون پریدن. یکی با یه میله فلزی محکم کوبید تو سر جینا و اون یکی بریتنی رو گرفت و به سمت دستشویی کشوند. مهاجم اول جینا رو به راهروی پشت برد، در حالی که مهاجم دوم بریتنی رو به زور داخل سرویس بهداشتی میکشید و میخواست اونجا نگهش داره. بریتنی میگه مردی که بهم حمله کرد خیلی ناسزا میگفت، خیلی فحش میداد، فحشاش همه نجات پرستانه بود و با یه چوب لباسی که از همون فروشگاه برداشته بود شروع کرد وحشیانه به من تعرض کردن. میگه اون لحظه ها برام مثل یه کابوس بی پایان بود، هر ثانیه‌اش اندازه چند ساعت میگذشت. میگه چیز بعدی دیگه ای که یادمه این بود که مهاجم یه جسم سختی برداشت و کوبید توی سرم. نکته‌ای که این وسط عجیب بود، مهاجم یه جسم سخت برداشته بود، احتمالاً همون سنگی که بعداً کنار بدن بریتنی پیدا شد و پلیس‌ها دیدن روش پر خون بود و با این سنگ که خیلی هم بزرگ و سخت بود محکم کوبیده بود تو سر بریتنی، در حدی که بریتنی چشماش سیاهی رفته بود ولی هنوز کامل از حال نرفته بود، هنوز میتونه صدای اتفاقایی که دور و برش میفته رو بشنوه. همه چیز براش تاریک بود اما همچنان فریادهای جینا رو میشنید و خب این خیلی برای پلیس امیدوار کننده بود دیگه.
بریتنی میگه من برای چند لحظه از حال رفتم، نمیدونم چه مدتی، اما از حال رفتم و بعد از اینکه چشمو باز کردم دیدم هنوز صدای جینا رو دارم میشنوم. جینا هنوز داره با مهاجمهاش مبارزه میکنه و خب یه امیدی داشتم به اینکه شاید جینا بتونه به اینا غلبه کنه و بیا جون من رو هم نجات بده. همون لحظه صدای آدمهای دیگر رو از مغازه کناری شنیدم، همون مغازه اپل استور. میگه خیلی امیدوار شدم. پیش خودم گفتم آخ چون تو این مغازه کناری آدمهایی هستن که ممکنه صدای فریادهای ما رو شنیده باشن، صدای کمک خواستنهای ما رو شنیده باشن، صدای کوبیده شدن لوازم این بر اون بر رو روی زمین رو شنیده باشن و الان بیان به ما کمک کنن یا حداقل با پلیس تماس بگیرن. اما چندین دقیقه گذشت و نه پلیسی رسید و نه کسی اومد اصلا به ما سر بزنه. ما خب میدونیم دلیلش چیه دیگه. دلیلش اینه که اون کارکنهای اپ استور اینطوری بودن که ما که صدایی نشنیدیم یا هر چی هم بود به ما ربطی نداره، ما باید سرمون تو کار خودمون باشه. بعد از چند دقیقه صداها آرومتر شدن. گفت من دیگه صدای جینا رو نمیشنیدم. یکی از اون مهاجما اومد نزدیک من، بهم گفت بیا دم صندوق و پسورد و رمز و همه چیو بزن، صندوقا رو باز کن، ما پول داخلش رو می‌خوایم. میگه همونطوری که با ترس و گریه داشتم صندوقا رو باز می‌کردم که اینا بیان پولا رو از داخلش بردارن، صدای ناله‌های جینا رو شنیدم که هی داشت کمتر و کمتر و کمتر میشد و بعد از چند دقیقه ناله‌هاش کامل قطع شد و سکوت کامل مغازه رو گرفته بود. بریتنی میگه من تو اون لحظه واقعا غرق در خون بودم. بعد از اینکه صندوق رو باز کردم که اینا بتونن پولای داخلش رو بردارن دیگه یادم نمیاد چی شد، انگار از حال رفتم و وقتی چشمامو باز کردم توی آمبولانس بودم، به سمت بیمارستان داشتیم میرفتیم و فقط یادم یک سوال توی ذهنم بود، اونم این که جینا حالش چطوره؟ حال دوستم چطوره؟ آیا زنده مونده؟ اون توی چه وضعیتیه؟ پلیس بعد از اینکه کامل با بریتنی صحبت میکنه تحقیقات رسمیشو شروع میکنه. گفتیم توی کل فروشگاه پر از رد خون بود، خون همه جا پخش شده بود. یه نکته عجیبی وجود داشت برای پلیس، عجیب از این نظر که میتونست چیز مهمی باشه، مدرک مهمی باشه. رد پای کفشایی بود که توی فروشگاه بود. متعلق به 2 نفر بودن این ردا. یه جفت کفش سایز 7.5 که خب متعلق به بریتنی بود و یه جفت کفش سایز 14 که خب سایزش بزرگتره، احتمالاً یک کفش مردونه‌ایه که مربوط میتونست برای همون یکی از اون مهاجم‌های ناشناس باشه. ولی خب بریتنی گفته بود 2 نفر به ما حمله کردن، پس اون یکی مهاجم چرا هیچ رد کفشی ازش نیست؟ چی کار کرده؟ چه جوری توی صحنه جرم عمل کرده که ردی از خودش به جا نذاشته؟ پلیس معتقد بود که اون 2 مرد بیرون از فروشگاه منتظر بودن، داشتن یواشکی استاکینگ کردن، منتظر یه فرصتی که وقتی جینا و بریتنی برگشتن داخل بیفتن دنبالشون و توی یک فرصت مناسبی بهشون حمله کنن. ما گفتیم داریم از سال 2011 صحبت میکنیم، یعنی هنوز یه سری از فروشگاه‌ها CCTV نداشتن. خب الان من خودم ندیدم، من الان هر جا مغازه اصغر آقا هم میرم میبینم که همه دوربین گذاشتن، یعنی اصلا میدونید یه حالتیه که حداقل اینجا قانونه، شما اگر که صاحب یک بیزنسی هستی باید دوربین مدار بسته نصب کنی. ولی خب ما داریم مثلا 2011 صحبت میکنیم و مغازه لولولمن با اینکه یک برند به اصطلاح لاکچری حساب میشد دوربین داخل خودش نداشت. اما دوربینی که به درد پلیس ها خورد، فیلمی که میتونستن ازش نگاه کنن، چه دوربینی بود؟ یه دوربینی که توی یک راهروی بود، راهرویی که مربوط به پارکینگه و خب اون تنها فیلمی بود که پلیس ها میتونستن باهاش ببینن آیا مهاجم ها از این طریق وارد شدن یا نه. اون فیلم ها رو برمیدارن، فریم به فریمش رو شروع میکنن به چک کردن و میبینن اتفاقا دور و بر ساعت 11 شب 2 آقا از یه قسمتی اومدن که مثلا خارج شدن و برن تو پارکینگ و دیگه حالا برن سراغ زندگیشون. این 2 نفر گفتیم هر 2تاشون آقا بودن، لباسهای تیره تنشون بود، یکیشون یه کلاهی گذاشته بود رو سرش، مثلا شبیه این کلاههای اسکی، کلاه زمستونیایی که تو هوای سرد دادم میپوشه سرش میکنه که صورتش کمتر بهش باد بخوره و خب اصلا چهرهشون خیلی خوب مشخص نبود. یکیشون یه کوله پشتی انداخته بود رو دوشش که احتمالاً داخل این کوله پشتی میتونست پولهایی که از مغازه دزدیده بودن رو بذاره و اتفاقاً مسیری که داشتن برمیگشتن از همون سمت مغازه لولولمن بود که داشتن به سمت پارکینگ میومدن. کارگاه‌ها خیلی تلاش میکنن که تصویر رو زوم کنن تا چهره این 2 نفر رو شناسایی کنن، اما بازم مجدد ما داریم از سال 2011 صحبت میکنیم و کیفیت دوربین ها و تمام اینجور فیلم ها خیلی پایینه. پس متاسفانه هر چقدر که تلاش کردن نتونستن چهره دقیق این 2 مهاجم رو شناسایی کنن، اما خب مطمئن بودن که 2 مظنون اصلی پرونده رو پیدا کردن. در حالی که کارگاه‌ها داشتن روی شناسایی این 2 مرد تمرکز میکردن و تلاش داشتن که هویت
هویتشون رو پیدا کنن، یه سرنخ جدید دیگه پیدا شد. ماشین جینا. روز بعد از حمله 3 بلوک دورتر از فروشگاه ماشینش رها شده بود و پیدا شد. با توجه به اینکه پارکینگ نزدیکتری هم وجود داشت، عجیب بود که جینا چرا اون شب ماشینش رو اینقدر دور پارک کرده بوده. اما چیزی که باز موضوع رو عجیب تر کرد چی بود؟ یه پلیس آفیسری که اون شب منطقه رو داشت گشت میزد گزارش داده بود که ساعت 12:30 شب، یعنی 90 دقیقه بعد از خروج اون 2 مرد از فروشگاه، از کنار همون ماشین که ماشین جیناس رد شده و دیده چراغای ماشین روشن بوده و یک نفر هم روی صندلی ماشین نشسته بوده. 2 ساعت بعد دوباره از همون مسیر رد میشه که ببینه حالا همه چیز امنه، در امنیت و امانه، اون ماشین رفته نرفته و میبینه دوباره چراغای اون ماشین همچنان روشنه. اما این بار نتونسته بود تشخیص بده که کسی داخل ماشین هست یا نه. میدونید یه حالتی که انگار شخصی که اگر هم داخل ماشین بود نور بالا انداخته بود و داخل ماشین رو این آفیسر نمیتونست درست نگاه کنه. اون موقع این موضوع به نظر اون پلیس اصلا مشکوک نیامد. خب یه آدمیه، حالا دوست داره تو پارکینگ چند ساعت توی ماشینش باشه. اما الان که ماشین به عنوان یکی از مفقودی ها که مربوط به کرایم سین بود، مربوط به یکی از قربانی ها بود، ثبت شده بود، موضوع ماشین جینام عجیب به نظر میرسه دیگه، چون اصلا مشخص نیست کی یا چه کسایی اون شب داخل ماشین جینا بودن. پلیس هم فکرش این بود که یعنی این 2 نفر بعد از قتل رفتن تا مثلا ماشین جینا رو بدزدن یا از ماشین جینا استفاده کنن. همون موقع که کارآگاه‌ها داشتن روی این پرونده کار میکردن، خب اخبارش همه جا پیچیده بود و مردم میدونستن که پلیس مظنون داره اما هویتی برای این مظنون نداره. تماس‌های مردم همیشه در صحنه با پلیس شروع شد. زنگ می‌زدن، هر کی یه چیزو میگفت، هر کی مثلا به اون شخصی که مشکوک بود یه اسمی در اختیار پلیس قرار میداد. اما تو تمام این اسما یک اسمی داشت هی چند تا در میون تکرار میشد. اسم یک آقای 40 ساله‌ای به اسم کیت لاکت. کیت کیه؟ کیت یک آقای هوملسی بود که اتفاقا توی همون مناطق، توی همون اطراف زندگی میکرد و خیلی میچرخید. عادت داشت توی خیابونا راه بره، داد بزنه، به بقیه فوش بده، به زنها خیلی فوش میداد، سر زنها داد میزد، گاهی اوقات مزاحمت ایجاد میکرد، دنبالشون میکرد، استاکینگ میکرد و خب همین رفتارش باعث شده بود که خیلیا بشناسنش. میدونید یه حالتی بود توی اون محله، مثلا هر کس کیت رو میدید میگفت این خلوچله. نمیدونم دیدیم بعضی وقتا یه سری توی یه سری از محله ها با همچین کاراکترهایی وجود دارن. کیت هم تو اون محله اینجوری بود. از اون طرف پلیس وقتی داشت با مغازه ها و فروشگاه های اطراف صحبت میکرد و ازشون استیتمنت میگرفت که حالا ببینه آیا اونا چیزی دیدن و میدونن یا نه، مدیر یکی از فروشگاه ها یه حرف عجیبی به پلیس میزنه. میگه اتفاقا من همون شبی که این حمله اتفاق افتاد کیت رو دیدم که داره از سمت مغازه لولولمن برمیگرده و یه کوله پشتی هم روی دوشش بود و 2 مرد هم همراهش بودن. اما خب اصلا نمیتونست قیافه اون 2 مرد رو برای پلیس توصیف کنه، به خاطر اینکه گفت من یک لحظه نگاهشون کردم و رومو کردم اونور، یک نگاه خیلی گذرا داشتم. این آقای کیت سابقه جنایی بلند بالایی هم توی نیروی پلیس داره. بارها و بارها به خاطر دزدی، به خاطر مزاحمت، به خاطر کتککاری، به خاطر اینا دستگیر شده بود و خب حالا بعد از مدتی رهاش کرده بودن. پیگیری این که کجاست لوکیشنش، کجا داره زندگی میکنم خیلی برای پلیس سخت نبود، چون گفتیم هوملس بود و منطقه‌ای هم که میگشت همون منطقه بود. میرن اون منطقه که دستگیرش کنن، ببرن برای بازجویی کردن که میبینن تو اون منطقه نیست. وقتی یه ذره بیشتر آمار میگیرن میفهمن که یکی از کسای دیگه‌ای هم که مثلا هوملس بود به نیروی پلیس میگه که کیتو منتقل کردن به بیمارستان. پلیس میگه بیمارستان برای چی؟ میگه به خاطر اینکه صورتش خیلی زخم بود و حالش بد بود و بردنش بیمارستان. پلیس اونور استعلام میگیره، پیدا میکنه که یه کسی با این اسم و فامیلی تو کدوم بیمارستان رو پیدا میکنن، میرن سراغ کیت. وضعیت کیت افتضاح بود، چشش ورم کرده بود، صورتش کبود بود، حسابی کتک خورده بود انگار، لباسش خونی بود. آیا میتونه این وضعیت بد به خاطر حمله‌ای باشه که به این 2 زن جوون کرده بود؟ این رو هم بگم بیمارستانی که کیت رو منتقل کرده بودن بیمارستان دوری بود، یعنی بیمارستان‌های نزدیکتر هم وجود داشت و کیت میتونست بره بیمارستان‌های نزدیکتر.
اما یک بیمارستان دوری رو انتخاب کرده بود و پلیس به خودش این فکر رو میکنه نکنه اصلا کیت خودش پا شده رفته بیمارستان دوری رو انتخاب کرده که یه ذره دور باشه از کرایم سین و خب ما پیداش نکنیم و ما نفهمیم چه اتفاقی براش افتاده. لباسای خونی کیت رو به عنوان اویدنس برمی‌دارن، بگ میکنن، میبرن که آزمایش‌های دی ان ای روش انجام بدن و از اون طرف هم با خود کیت شروع میکنن صحبت کردن. خب الان مظنون اصلی بود، اما تو همون صحبت‌های ابتدایی کیت خیلی مصرانه نقش خودش رو توی این حمله ها نفی میکنه. میگه نه، من کسی نبودم که به حالا این دوتا زنی که میگید حمله کرده باشم اون شب. میگه من اون شب تو همون حوالی بودم، اما من خودم مورد حمله یه نفر قرار گرفتم، اتک شده بهم، برای همینم انقدر وضعیتم داغونه. بهش میگن کی به تو حمله کرده؟ میگه یه مردی که قدش از من کوتاه‌تر بود به من حمله کرد. و اتفاقا توی اون فیلمایی که پلیس داشت دیده بود، گفتیم دوتا مظنون دیده بود، یکی از اون مردا قدش از اون یکی کوتاه‌تر بود و برای پلیس این فرضیه پیش میاد که احتمالاً این دو نفر با هم همدست بودن و بعدن با هم دعواشون شده و حالا این داره الان اون یکی رو لو میده. میدونید یه جورایی این حرف کیت داشت به ضرر خودش تموم میشد. به کیت میگن اگه راست میگی چرا اون مرد به تو حمله کرد؟ میگه به خاطر اینکه من دیدم داره از یه مغازه دیگه دزدی میکنه، رفتم بهش گفتم اوی داری چیکار میکنی؟ داری دزدی میکنی؟ و اونم به من حمله کرد که ساکت شو. به تو چه؟ مثلا مگه تو گوخور دزدی منی؟ اما یه حرف عجیب دیگه ای که میزنه به پلیسا این بود، میگه من با چشای خودم دیدم که اون مرد به یه زنی با چاقو حمله کرد و بهش ضربه زد. یه مشکل بزرگ توی بازجویی با کیت وجود داشت، اونم این که کیت یه سری مشکلات روانی داشت. کیت درگیر اسکیزوفرنی بود، حرفاش رو هی عوض میکرد، ذهنش میپرید و اصلا نمیشد حسابی روی استیتمنتش باز کرد. اول گفت من حمله رو دیدم، بعدش گفت نه من هیچی از اون حمله یادم نمیاد و اشتباه گفتم. بعد میگفت من توی اون لوکیشن نبودم. بعد میگفت چرا؟ منم اتفاقا هولوهوش و حوالی همون لوکیشن بودم و خودم مورد حمله قرار گرفتم. در نهایت جواب آزمایش دی ان ای که روی لباس کیت انجام داده بودن، دو کلمه هم از آقای چارلی، روی لباس کیت انجام داده بودن میاد. گفتیم لباسش پر خون بود دیگه، جواب میاد و اون خون تمامش متعلق به خود کیت بود. چارلی پسرم اگه بذاری من داستانو تعریف کنم. درسته از یه طرف میگیم خب به کیت هم حمله کردن دیگه، بریتنی و جینا دفاع کردن و توی این دفاع کیت زخمی شده، اما ما یه حرف زدیم، گفتیم کرایم سین میزان خشونتش خیلی بالا بود. یعنی حمله های شدیدی که به بریتنی و به خصوص جینا شده واقعا خشونت زیادی داشت. حمله های خشونت آمیز یعنی چی؟ یعنی بلاد، یک عالمه خون. اولا که باید خون روی بدن کیت بیشتر باشه. دوما مگه میشه خون هیچ کدوم از قربانی ها حتی اندازه مثلا یه سر سوزن رو لباس کیت نباشه؟ یه حمله اتفاق افتاده که این دوتا زن هم از خودشون دفاع کردن دیگه، پس بالاخره باید یه قطره خونی رو لباس کیت افتاده باشه که نیافتاده. پس این نشون میده کیت اصلا توی اون صحنه نبوده و مظنون درستی نیست و از لیست مظنونین توسط پلیس حذف میشه. حالا وقتشه بریم سراغ چیزهای واقعا افتضاح‌تر، بریم سراغ حقیقت وحشیانه‌ای که پشت این پرونده است. یعنی چی؟ یعنی گزارش کالبد شکافی جینا که واقعا گزارش شوکه کننده‌ای بود. متخصص پزشکی قانونی توی نگاه اول وقتی که جسد جینا رو دیده بود فکر کرده بود که در اثر یک تصادف رانندگی خیلی وحشتناک یا حالا تصادف یه شخصی که دوچرخه سوار، یعنی جینا دوچرخه سوار بوده و با یه اتوبوسی ماشینی یه چیز خیلی وحشتناکی تصادف کرده، جونش رو از دست داده و آوردنش پزشکی قانونی. چرا؟ چون سر و صورت و بدن جینا پر از بریدگی و کبودی بود. میزان بریدگی و کبودی هایی که تو سر و صورت جینا وجود داشت انقدر شدید بود که فقط و فقط حاصل تصادف خیلی افتضاح میشد. چهرش کاملا از بین رفته بود، هیچ کدوم از ویژگی‌های ظاهریش دیگه قابل شناسایی نبودن. یعنی اونجوری نبود که از روی ظاهرش شما بتونی تشخیص بدی که این جینا همون جیناه. لباس ورزشی که تنش بود پاره شده بود، مخصوصا قسمت پایین شلوارکش که به نظر می رسید با یک جسم تیزی بریده شده.
من واسه چیز خیلی کوچیکو تو پرانتز بگم جاست این کیس شاید بعضی‌ها ندونن و براشون سوال باشه. ما گفتیم هم بریتنی هم جینا لباس ورزشی تنشونه و الان شاید برای یه سری‌ها سوال پیش بیاد که اینا مگه شیفت کاری نبودن، چرا لباس ورزشی پوشیده بودن؟ باز من کالچر و فرهنگ ایران رو نمیدونم، ولی توی اکثر مغازه‌ها، نمیگم همه ولی اکثر مغازه‌ها، مخصوصا مغازه‌هایی که ذره درس کد خاص خودشونو دارن، یه ذره قیمتاشون بالاتره، معمولاً اشخاصی که به عنوان فروشنده دارن کار میکنن لباسهایی میپوشن که شبیه به همون چیزهایی باشه که دارن تو اون مغازه میخرن. مثلا ما الان داریم از یک برندی صحبت میکنیم که مخصوص لباسهای ورزشی دیگه، پس فروشنده ها موظفن لباسهای همون برند رو بپوشن. میدونید یه حالت تبلیغات میشه دیگه. ولی آره لولولمن هم همین جوری بود و کارکنهاش موظف بودن چون دارن لباسهای مخصوص ورزش و اسپورت و اینجور چیزا میفروشن، خودشون هم لباس ورزشی تنشون باشه. گفتم اینو توضیح بهتون بدم براتون سوال نشه حالا اینا چرا لباس ورزشی تنشون مثلا تو روز کاری. حالا برگردیم به بریدگی. گفتیم هم روی قسمت شلوار ورزشی جینا بریدگی داشت، هم روی شلوار ورزشی بریتنی. خب این نشون میده که این دوتا مهاجم قصد تعرض داشتن و حالا با یه شیء تیزی تلاش کردن شلوار این دو نفر رو پاره کنن و بهشون تجاوز کنن. چیزی که باز وحشتناکتر بود و وضعیت جینا رو واقعا ترسناکتر میکرد این بودش که دستهاش به طرز خیلی وحشیانه‌ای با یه طنابی بسته شده بودن و تکه های همون طناب هم دور گردنش پیچیده شده بود. یعنی جینا تا آخرین لحظه داشته با مهاجم یا مهاجمهاش می جنگیده، داشته تلاش می کرده، داشته مبارزه می کرده، اما در نهایت جونش رو به خاطر خفگی دور گردنش و اینا از دست نمیده، بلکه جونش رو به خاطر ضربه خیلی شدیدی که با یک شیئی به جمجمش وارد شده بود از دست میده. 13 تا شکستگی توی سرش داشت، 331 زخم و جراحت روی بدنش ثبت شده بود. از این تعداد 152 تاش فقط روی سرش بود، 5 تاش هم زخمای دفاعی بودن که خب نشون میداد تا لحظه آخر سعی کرده مقاومت کنه و جون خودش رو نجات بده، اما متاسفانه موفق نشده بود. این حمله‌ای که ما داریم تو این پرونده ازش صحبت می‌کنیم واقعا یه حمله معمولی نیست، یه قتل وحشیانه و بسیار خشونت آمیزه. زخم‌های جینا توسط 6 یا 7 تا شیء مختلف به وجود اومده بود. ببینید یعنی اینطوری نبود که حالا شخص مهاجم یا اشخاص مهاجم یه شیء رو بردارن با همون حمله کنن. هی اشیای مختلف رو برداشته بودن و به جینا ضربه می‌زدن. تمام این اشیا هم چیزهایی بودن که مستقیما از داخل فروشگاه استفاده شده بود یا داخل اون جعبه ابزاری که تو خود فروشگاه بود برداشته شده بود. خب اینم باز عجیبه، مهاجم ها چرا اینقدر عصبانی بودن که اومدن؟ اصلا از کجا مطمئن بودن توی فروشگاه جعبه ابزاری پیدا میکنن یا حالا شیئی پیدا میکنن که باش بتونن ضربه وارد کنن به این دوتا زن؟ الان 3 روز از حمله گذشته و بریتنی از بیمارستان مرخص شد. پدر و مادرش از اون طرف کشور برای دیدنش اومده بودن. 8 تا خواهر و برادر داشت که هر 8 تاشون پیشش بودن، اما خب حالش خوب نبود. تو خودش فرو رفته بود، خوابش نمی برد، از بقیه فاصله می گرفت. پلیس خیلی اصرار داشت که بیشتر با بریتنی صحبت کنه و بتونه اطلاعات بیشتری ازش بگیره، اما خب بریتنی الان از بیمارستان مرخص شده بود. بهش میگن اوکی میتونیم بیایم خونت باهات صحبت کنیم و میگه باشه. پلیسا میان شروع میکنن باهاش حرف زدن، ولی بریتنی اینجوری بود که من واقعا دیگه چیز زیادی یادم نمیاد، من هر آنچه که میدونستم رو به شماها گفتم. میگن خیلی خب دوباره همونا رو واسه ما تکرار کن. همون حرفا رو میزنه. این بار توی صحبتاش یه چیز جدیدی میگه که سری پیش نگفته بود. میگه اون 2 تا مرد مهاجم که کلاه نقاب دارن پوشیده بودن، موقعی که داشتن به من تجاوز میکردن مدام میخندیدن و منو مسخره میکردن. یه حالتی که انگار از این تجاوز خیلی لذت میبردن. حالا از این طرف پلیس داره دوباره با بریتنی صحبت میکنه، از اون طرف یه تعداد نیروی دیگه پلیس دارن روی کرایم سین کار میکنن، توی اون مغازه دوباره رفتن دارن همه چیزو بررسی میکنن و خب یه کارآگاهی روی این پرونده است مشغول به کار و تحقیقه. یه سری چیزا رو مخ این کارآگاه بود و به نظرش یه ذره جور در نمی اومد با هم. از جمله همون موضوعی که چرا توی صحنه جرم فقط 2 تا رد پا وجود داشت. یکیش که متعلق به جینا بود، اون یکی هم یک کفش مردونه بود. پس چرا هیچ رد پایی از خود بریتنی وجود نداره؟ چرا هیچ رد پایی از اون یکی شخص مهاجم وجود نداره؟ مورد دیگه‌ای که رو مخ این کاراگاه بود و داشت توی کرایم سین میدید این بود که چرا هیچ رد پای خونی بیرون فروشگاه وجود نداره. یعنی مثلا قسمت در جلویی فروشگاه و حتی قسمت در پشتی هیچ رد پایی وجود نداره.
خب این قاتل چیکار کرده؟ یعنی وقتی دیده کفشش خونی شده، کفششو از پشت درآورده، پا به رهنه شروع کرده از مغازه خارج شدن. 2 بار فروشگاهو بررسی کرد، همه چیزو سنجید و توی بار دوم که داشت مجدد از اول همه چیزو بررسی میکرد به امید اینکه شاید با یه نگاه جدیدی اگر به همه چیز نگاه کنم بتونم یه چیز بهتری کشف کنم، متوجه میشه که یه میزی وجود داره که هل داده شده انگار به سمت دیوار. میدونید یه حالتی که انگار میزه جاش اونجا نیست ولی از قصد گذاشته شده اونجا. این میز خیلی توجه کاراگاهو جلب میکنه. میره اطراف اون میز رو نگاه میندازه و زیر میز یه سری کشو وجود داشت. یکی از این کشوها رو باز میکنه و چیزی که پیدا کرد کل پرونده رو تغییر میده. یه جفت کفش مردونه ورزشی سایز 14. همون سایزی، همون کفشی که رد پاش توی کل فروشگاه دیده میشد. وقتی کف کفش با رد پاهای خونی روی زمین مقایسه کردن، دیدن که بله کف این کفش کاملا مطابقت داره با همین رد پاهای خونی که ما توی کرایم سین دیدیم. از اون خانومی که مدیر فروشگاه بود سوال میپرسن، میگن در رابطه با این کفشا چیزی میدونی؟ تا حالا این کفشا رو دیده بودی؟ مثلا ما اینو تو کشوهای این میز پیدا کردیم. و اون خانم میگه آره، این کفشا برای مشتریهایی بود که میخواستن بیان یه سری لباسها رو تنشون کنن و اگر کفش نداشتن، مثلا میخواستن ببینن با کفشی که پاشونه اون لباس توی تنشون چه شکلیه، ما این کفشو بهشون میدادیم که بپوشن و بتونن که حالا لباس رو تو تن خودشون مقایسه کنن. و این کفشا هم کفش مردونه‌ای بود. و این خیلی وحشتناکه. این داره به نیروی پلیس و کاراگاه میگه تمام این رد پاهایی که تو کرایم سین دیدن جعلیه. تحلیلگرای جرم شناسی دوباره میان روی این رد پاها شروع میکنن تحقیق بیشتر انجام دادن و یه چیزی متوجه میشن. میفهمن که اصلا این رد پاها یه حالت خیلی مصنوعی داره، حالت صحنه سازیه. توی راه رفتن نرمال رد پا اینجوری نمیمونه، انگار که یه نفر این کفشا رو برداشته اینجوری این ور اون ور گذاشته که فقط بگه ببینید یک مهاجمی وارد شده. بعد از بررسی تمام این مسائل کارآگاه این پرونده میگه من یه چیزو خیلی خوب متوجه شدم و مطمئن شدم، اونم این که قاتل هر کسی که بوده توی اون مغازه اصلا اون شب پاشو از مغازه بیرون نذاشته. و خب چه کسی پاشو از مغازه بیرون نذاشته؟ بریتنی تنها کسی بودش که انقدر توی مغازه موند تا فردا صبحش نیروی پلیس رسید و با نیروی پلیس از مغازه خارج شد. بریتنی شده مظنون اصلی پلیس. 6 روزه که از قتل گذشته و بریتنی رو میخوان که بیاد اداره پلیس. پلیس ازش خواست برای بار 3 داستان اون شب رو تعریف کنه. بعد از اینکه داستان رو برای بار 3 تعریف کرد، یه سوال ازش میپرسن. میگن آیا اون شب تو ماشین جینا بودی؟ بریتنی بلافاصله میگه نه. اما خب پلیس میدونست بریتنی داره دروغ میگه. میدونید چرا؟ چون بعد از پیدا کردن ماشین جینا خون داخل ماشینش دیده بودن. این خونا رو بررسی کرده بودن و این خونها متعلق به چه کسانی بود؟ متعلق به جینا و بریتنی. پس به احتمال زیاد بریتنی به جینا حمله کرده و در حالی که در اثر حمله خب خون جینا هم رو بدنش پاشیده شده، رفته با همون خونی که خودش بوده و خون جینا تو ماشین جینا نشسته و خب برای همین خون دوتاشون تو ماشین بوده، چون جینا که دیگه بعد از اینکه رفت داخل مغازه دیگه بیرون نیامد و مرد. اما خب این مدرکی که داریم میگیم به تنهایی قوی نیست، مدرک مهمیه، اما اگر وکلای خیلی خوبی گیره بریتنی بیان میتونن این موضوع رو یه جورایی دور بزنن و نمیتونه صرفاً به این معنا باشه که حالا بریتنی قتل انجام داده. پلیس هم نمیخواستن بیشتر از این با بریتنی صحبت کنن، سکوت میکنن و بهش نمیگن که ببین تو مظنون مایی، ما به تو شک داریم، تو مظنون به قتلی. میذارن که بره تا به زیر نظر داشته باشنش، ببینن چی کار میکنه. ولی فرداش خود بریتنی با چند تا از خواهر و برادرش، فکر کنم با 2 تا از خواهر و برادرش، برمیگرده به اداره پلیس. میگه من میخوام با پلیس صحبت کنم، میخوام با کارآگاه این پرونده صحبت کنم. من با شما راجع به همه چیز صادق نبودم و یه چیز رو به شما نگفتم چون میترسیدم. قبل از اینکه اون یه چیزی رو که میخواست بگه رو بگه، کاراگاه ازش میپرسه کلیدای ماشین جینا رو کجا گذاشتی؟ یه حالتی که ما میدونیم داستان چیه. بیا بگو کلیدای ماشین رو کجا گذاشتی. بریتنی ذره مکس میکنه، میگه که نمیدونم، کلیدای ماشینش دست من نیست.
یکی از اون مردا که مهاجم بود من رو مجبور کرد که برم داخل ماشین جینا. در واقع منو تهدید کرد، در حالی که منو کتک میزد مجبورم کرد که برم کلیدای ماشین جینا رو از توی جیبش بردارم. من بردمشون دم ماشین جینا و حالا من نمیدونم که میخواستن تو ماشینش چیز رو بدزدن یا کلا خود ماشینش رو بدزدن، ولی بعدش منو دوباره آوردن تو مغازه و کلی منو تهدید کردن که اگر به کسی حرفی راجع به این موضوع بزنم میان سراغم پیدا میکنن و منو میکشن. میگه اون مردا من گفتن ما یه کسی رو همیشه به پای تو میذاریم و حواسش بهت هست، اگر ذره‌ای با پلیس صحبت کنی، اگر حرفی از این وقایع بزنی میاد میکشتت. که خب بذاره میک سنس نیست دیگه، چرا باید یه نفر این کارو بکنه؟ حالا یه نفر یا دو نفری که انقدر خشن آلردی جینا رو توی اتاق بغلی به قتل رسوندن، خب تو رو میکشن، برای چی شاهد زنده بذارن، بعد یه به پا هم بذارن خرج بکنن که بیاد حواسش باشه که تو چیکار میکنی چیکار نمیکنی. در واقع داره اعتراف میکنه که من وارد ماشین جینا شدم ولی به خواست خودم نبوده، من تحت فشار این مهاجم ها بودم، به میل شخصی خودم نبوده و تحت فشار بودم که اگر میخوان برن دادگاه و پلیس بخواد این موضوع رو توی دادگاه ارائه بده بگه که من خودم قربانیم. ولی خب تو این پوینت کارآگاهایی که رو پرونده داشتن کار میکردن دیگه خریدار این سس شعرهای بریتنی نبودن و اینجوری بودن که زیاد ازت شنیدیم بسه. و همونجا اون خواهر و برادر بریتنی که باهاش اومده بودن تا اداره پلیس رو صدا میکنن بیان توی اتاق بازجویی. خواهر و برادراش میان میشینن و به محض اینکه باسن مبارک رو میذارن رو صندلی، کاراگاه‌ها نمیذارن نه بر میدارن، تو چشای خواهر برادر بریتنی نگاه میکنن و میگن میدونستید خواهرتون قاتله؟ میدونید یه بازی روانی داشتن را مینداختن. خب خواهر برادر بریتنی خیلی شاک میشن، خیلی میترسن، خیلی عصبانی میشن، حسهای مختلف میاد سراغشون و هدف کاراگاه‌ها هم همین بود. هدفشون همین بودش که یک تنشی بین بریتنی و اعضای خانواده‌اش به وجود بیارن. و البته این اخبار هم مثل بمب ترکید که مظنون اصلی پلیس الان شده یکی از کسایی که قربانی بوده تا الان توی کرایم سین. حالا دوباره یه فلش بک بزنیم به یه سری از مدارک و شواهدی که با هم بررسی کردیم و الان مثل یک علامت سواله. ما گفتیم که پلیس تصویر 2 مرد رو توی CCTV داشت و اونها مظنون اصلی بودن اوایل پرونده، اما خب هر چی زومین کرده بود نتونسته بود چهرهشون رو شناسایی کنه. درسته؟ بعد از تحقیق‌های بیشتر پلیس میفهمه این 2 نفر اصلا ربطی به این پرونده نداشتن. این 2 نفر نه دزد بودن، نه قاتل، نه متجاوز. 2 سرآشپزی بودن که از یکی از رستورانایی که تو همون اطراف بود داشتن برمیگشتن برن سمت پارکینگ و خونه. میدونید شیفت کارشون تموم شده بود. از اون طرف با اون کارمندای هویج فرنگی اپل استور صحبت کرده بودن و حالا ما به این موضوع کار نداریم که چقدر بیخیال بودن و اگر همون موقع با پلیس تماس میگرفتن میگفتن ما یه صدای آرگومنت داریم میشنویم، مثلا ما یه صدای چه میدونم کوبیده شدن چیزا رو به این ور اون میشنویم، پلیس شاید زودتر میرسید و جینا نمیمرد. حالا این پوینت به کنار، یه حرفی به پلیس میزنن. همشون بلا استثنا میگن صداهایی که ما شنیدیم صدای 2 مرد و یه مرد و اینا نبود، ما بلا استثنا صدای 2 زن رو فقط میشنیدیم که انگار با هم درگیر شده بودن. قبل از اینکه صداها خیلی بدتر و بیشتر بشه، مثلا مثل صدای کوبیده شدن یه سری چیزا و اینا، صدای بینشون عین درگیری بود، عین مشاجره بود. معلوم نبود دقیق سر چی با هم بحثشون شده، ولی شبیه 2 زنی بودن که مثلا با هم سر یک موضوعی به اختلاف نظر خوردن و دارن سر هم داد میزنن. و بعد از این مشاجره صدای جیغ و فریاد شنیدن، اون صدای یه زنی که داشت میگفت خدایا یکی کمکم کنه به دادم برسه رو شنیدن و بعدم سکوت. از اون مهمتر وقتی بریتنی از بیمارستان مرخص شد و نیروی پلیس با پزشکش و حالا تیم پزشکی بیمارستان و اینا صحبت کرد، متوجه میشن که جراحاتی که به بریتنی وارد شده اصلا جراحات اونقدر شدیدی نبوده. به ظاهر زیاد خون اومده بود رو سر و صورتش، اما جراحت ها اونقدری افتضاح نبود در مقایسه با چیزهایی که برای جینا به وجود اومده بود. میدونید یه حالتی که خودش برداشته یه چیزی کوبیده تو سرش و خب بالاخره بین درگیری که با جینا باش پیش اومده زخمی هم شده دیگه. آخرین تیر خلاص پلیس هم چی بود؟ هیچ اثری از ریپ وجود نداشت در این پرونده، نه روی جینا نه روی بریتنی. خب جسد جینا رو که توی کارپت شکافی پلیس پزشک ها
پزشکا بررسی کرده بودن و هیچ آثار تجاوزی پیدا نمی‌کنن. از اون طرف روی خود بدن بریتنی هم وقتی بیمارستان بود و به سری آزمایش‌ها انجام دادن هیچ اثری از تجاوز ندیدن. برخلاف اون داستان وحشتناکی که بریتنی برای نیروی پلیس تعریف کرده بود که این دوتا مهاجم به ما حمله کردن، خیلی بدجور چندین و چند بار به من تجاوز کردن و مطمئنم به جینا هم تجاوز کردن، نه، هیچ آثاری از تجاوز نبود. اینجا بود که پلیس به این نتیجه میرسه بریتنی خودش شلوار جینا و شلوار خودش رو با چاقو پاره کرده تا صحنه جرم و جوری صحنه سازی کنه که انگار یه تجاوز خیلی وحشیانه بهشون رخ داده. حالا دیگه پلیس همه پازل‌ها رو کنار هم چیده بود، اما هنوز یه سوال بزرگ باقی مونده بود. چرا؟ چه چیزی باعث شده بود که بریتنی یه همچین قتل وحشیانه‌ای رو مرتکب بشه و همکارش رو بکشه؟ پلیس شروع میکنه یه نگاهی انداختن به گذشته بریتنی و اینجا بود که یک چهره کاملا متفاوتی از این زن پیدا میکنه. بریتنی توی یه خانواده بزرگ و موفق بزرگ شده بود و دوران کودکیش واقعا دوران کودکی نرمال، عالی و خوبی بود. همیشه دانش آموز خوبی بود، توی ورزش بسیار عالی بود، حتی تونسته بود بورسیه فوتبال بگیره توی دانشگاهش و اینجوری وارد دانشگاه شه. توی دانشگاه به عنوان حتی یکی از ارزشمندترین بازیکن‌ها انتخاب شده بود، انقدر خوب بود. بریتنی هدفش این بود که در آینده به عنوان مددکار اجتماعی شروع کنه به کار کردن و توی دانشگاه هم دوست داشت درسش رو در زمینه جامعه شناسی و روانشناسی ببره جلو. اما دانشگاهش رو تموم نمی‌کنه. چرا؟ چون به خاطر یه دزدی که از یکی از همکلاسیاش کرده بود از دانشگاه اخراجش می‌کنن. اما به خانواده‌اش هیچ حرفی راجع به این اخراجی نزد. به روی خودش نیاورد که من اخراج شدم. تمام مدت فیلم بازی می‌کرد که من هنوز دارم دانشگاه میرم، من هنوز دارم مثلا کلاس هامو میشینم، امتحانامو میدم و حتی به خانواده‌اش در نهایت میگه من فارغ التحصیل شدم از دانشگاه. بعد از اینکه دانشگاه رو ترک کرده بود، حالا داشت چیکار میکرد؟ وارد یک هتلی میشه، به عنوان یکی از کارکنهای معمولی هتل مشغول به کار کردن میشه. 3 ماه توی اون هتل مشغول به کار بود و انقدر کارکن خوبی بود که حتی بهش یک لوح تقدیری توی اون هتل میدن. ولی شما وقتی از بیرون بریتنی رو نگاه میکنی میبینی چه کارمند نمونه‌ای و چقدر همه چیش اوکیه. در واقع زندگی شخصی بریتنی چیز دیگه ای بود. حالا یعنی چی؟ بذارین واسهتون تعریف کنم. بریتنی با یک پسری توی یک رابطه بسیار جدی و عاشقانه‌ای بود و خب توی همون تایمایی که تو اون هتل داره کار میکنه با این دوست پسرش هم به مشکل میخوره. با هم بریک اپ میکنن، رابطه رو تموم میکنن و بریتنی اینجوری نبودش که اوکی مووان کنیم، ما از هم جدا شدیم و هر کی بره زندگی خودش. اینجوری بود که من باید حال تو رو بگیرم. یه روز یواشکی وارد خونه دوست پسرش میشه، لوازمش رو همه رو به هم میریزه، خیلی از لوازمش رو آسیب میزنه و یه دسته چکی داشته این دوست پسرشون، دسته چکرم میدزده. خب دوست پسرش طبیعتاً میفهمه کسی که به خونش حمله کرده بریتنی بوده، کسی که انقدر به لوازمش آسیب زده بریتنی بوده، میره دادگاه از بریتنی شکایت میکنه و حتی حکم چی میگن بهش، فارسیشو یادم رفت، ریسترینینگ اوردر برای بریتنی میگیره. چون ببینید تو این پوینت بریتنی فقط از این پسر دزدی نکرده بلکه خیلی خشونت زیادی به خرج داده و لوازم خونش رو خیلی به هم ریخته، آسیب زده، به زور وارد خونش شده. اما این پایین کار بریتنی نبود. درسته که الان دیگه نمیتونست ارتباطی با این پسر داشته باشه، ولی خب اون حکم منع رفت و آمد یادم اومد. اون حکم منع رفت و آمدم خیلی مثلا کار خاصی نمیکنه. یعنی بریتنی رو دستگیر نکردن، بریتنی رو بازداشت نکردن، داشت به زندگیش ادامه میداد. حالا یه حکم منع رفت و آمدی هم داشت واسه این پسر. یه کوچولو دیگه بزنیم جلو و هدف بریتنی توی زندگیش تغییر میکنه. تصمیم میگیره که تبدیل بشه به مربی بدنسازی. برای همین کارش رو توی هتل ترک میکنه و توی فروشگاه لولولمن در واشنگتن سیتی استخدام میشه. اما سابقه مشکل سازش متاسفانه هنوزم همراهش بود. بعد از مدت کوتاهی یکی از همکارای بریتنی اونو به دزدی متهم میکنه و این تنها مورد نبود. 2 ماه قبل از اینکه این قتل اتفاق بیفته بریتنی اخراج شده بود، چون مدیر اون فروشگاه فهمیده بود که از تخفیف‌های کارمندی این آدم داشته به نفع خودش استفاده می‌کرده. اما بریتنی زیر بار نمیرفت. اینجوری بود که نه من کاری نکردم، اعتراض میکنه و در نهایت مدیر اون بخش تصمیم میگیره که به جای اخراج کردن کامل بریتنی بفرستتش به یک برانچ دیگه‌ای. کدوم برانچ؟ همون جایی که جینا هم داشت کار میکرد.
اونجا مشغول به کار میشه، راضی بود. حتی بعد از مدتی به یکی از همکاراشون پیام میزنه که من خیلی این یکی برند رو دوست دارم، من خیلی این فروشگاه رو دوست دارم و خیلی خوشحالم که بخشی از تیم شما هستم. شما تیمتون خیلی قویه. تیم قبلی که توی اون یکی برند لولولمن کار میکرد اینجوری نبود و امیدوارم چیزهای زیادی بتونم ازتون یاد بگیرم. اما بعد از چند وقت گند یه سری از کارهای بریتنی در میاد. بعضی از همکاراش میفهمن مدتیه، به مثلا چند هفته است، یه سری چیزا از توی انبار داره غیب میشه، داره دزدیده میشه. در واقع میرن این موضوع رو به مدیر اون مغازه میگن. مدیر میاد شروع میکنه بررسی کردن و یک چیزی رو میفهمه دقیقاً هر موقع که یه چیزی از انبار گم میشه همون تایمیه که بریتنی هم شیفت بوده. چی کار میکنن؟ دقیقاً 2 روز قبل از اینکه قتل اتفاق بیفته یک جلسه‌ای میذارن. همه کارکنها باید توی این جلسه شرکت میکردن و در رابطه با این دزد و دزدی‌ها صحبت میکنن. توی این جلسه جینا هم حضور داشت. حتی شوخی با یه حالتی که حالا به در بگن دیوار بشنوه، میگن بهترین کار اینه که ما یه دوربین امنیتی توی مغازه بذاریم و موقعی که این دزد داره دزدی میکنه مچشو بگیریم. در نهایت این جلسه هم مدیر اون مغازه خیلی رک میگه ببینید یه چیزی میخوام بهتون بگم، دزد هر کسی که هست بین خودمونه. همون موقعی که مدیر فروشگاه این حرفو میزنه، جینا یه حرفی به یکی از همکاراش میزنه. میگه که به شوخی امشب باید با دزده شیفت باشم. فکر میکنید مچشو بگیرم؟ داشت تیکه مینداخت به بریتنی، چون احتمالاً فهمیده بود بریتنی دزده. خب همه میفهمن دیگه، میدونید این چیز خیلی سختی نیستش. مثلا 200 نفر توی اون مغازه کار نمیکنن که مشخصه کی داره دزدی میکنه دیگه. و داشت تیکه مینداخت چون اون شبم با بریتنی شیفت داشت. بریتنی هم این حرفو شنید ولی خب به روی خودش نیاورد. اون شب بریتنی و جینا ظاهراً بدون مشکل با هم کل اون روزو کار کرده بودن، اما موقع بستن فروشگاه جینا از بریتنی خواسته بود که کیفشو باز کنه. چرا؟ این یه قانون جدید بود که از 2 روز پیش توی فروشگاه گذاشته بودن که کارکنان موقع خروج وسایلشون باید چک بشه. این وسیله اونو چک کنه، اون یکی وسیله این یکی رو چک کنه. جینا هم خب مطمئن بود من دزد نیستم دیگه، من که چیزی نمیدزدم و کیفشو باز میکنه. به بریتنی میگه بیا تو کیف منو نگاه کن، من چیزی تو کیفم بر نداشتم و ندارم. میگن آن را که حساب پاک است از محاسبه چه باک است. حالا اگه درست گفته باشم نمیدونم. نوبت بریتنی میشه که کیفشو باز کنه و نشون بده. وقتی که بریتنی خانم کیفشو باز میکنه، یه شلوار ورزشی خیلی خوشگل شسته رفته با تگ لولولمن گنده روش داخل کیفش بود. بریتنی خیلی هول میشه، به جینا میگه که نه باور کن، من اینو پولشو دادم، من اینو از فروشگاه برداشتم خریدم، فقط این که این هنوز توی رسیدا و توی سیستم ثبت نشده. میدونید حرف چرت و پرت. جینا هم به رو خودش نمیاره، میگه باشه اوکی، فردا که دوباره برگردیم فروشگاه سیستما رو روشن میکنیم، اون موقع چکش میکنیم. خب بریتنی داشت دروغ میگفت دیگه، پولی برای هیچ چیزی نداده بود و هیچ رسیدی هم توی سیستم ثبت نشده بود و میدونست که فردا اگر جینا یا مدیر بیان توی فروشگاه و سیستم رو چک کنن متوجه میشن که این شلوار رو بریتنی نخریده، این شلوار رو بریتنی دزدیده از توی مغازه. از اون طرف جینا هم نمیتونه ساکت بمونه. تو راه برگشت به خونه با یکی دیگه از همکاراش تماس میگیره و میگه که ببین بریتنی میگه این شلوار رو از تو خریده، همچین ادعایی داره. آیا واقعا درسته؟ میگه از تو خریده، توی سیستمم ثبت شده. و اون کارمند یا حالا همکار جینا میگه نه، من اصلا همچین شلواری رو به بریتنی نفروختم، احتمالاً کش رفته. جینا گوشی رو قطع میکنه، مستقیم با مدیر فروشگاه تماس میگیره. همه چیزو بهش توضیح میده. مدیر فروشگاه میگه نگران نباش، حالا که مچ بریتنی رو بالاخره گرفتیم، چون ما که مطمئن بودیم بریتنی دزده، فقط دنبال یه مدرکی بودیم، حالا که مچش رو تونستیم بگیریم همین فردا اخراجش میکنیم. اما به محض اینکه جینا تلفنش با مدیر تموم میشه گوشیش زنگ میخوره و کی بود؟ بریتنی بود. بریتنی بهش میگه که یه لحظه برمیگردی، من کیف پولمو تو مغازه جا گذاشتم و خیلی برام مهمه. و اینجوری میشه که جینا برمیگرده. اینجا برای من خیلی عجیب بود که بریتنی ببینید 2 حالت داره، یا این که خواسته ریسک نکنه، یعنی با شناختی که حالا از جینا داشته، با شناختی که از مدیریت اون فروشگاه داشته، میدونسته بالاخره خر نیست دیگه، فهمیده بقیه فهمیدن که دزد بوده، میدونسته که گند این دزدیش در اومده و دیر یا زود از اون مغازه اخراج میشه. برای همین زنگ زده به جینا تا بکشونتش مغازه.
با تصور این که من بلای سرش بیارم، اصلا این موضوع شلوار گم شده و اینا هم فراموش شه این وسط. و یا اول که با هم خارج شدن، یواشکی تا یه مسیری داشته جینا رو دنبال میکرده. شب بود دیگه، خلوت بود، صدا خیلی راحت شنیده میشد و تماس اولیش رو با اون همکارش شنیده که جینا با یکی از همکارها صحبت کرده، ازش پرسیده که بریتنی این شلوار رو مثلا از تو خریده، اونم گفته نه و اونجا دور شده، زنگ زده به جینا و گفته من کیف پولم اونجا گذاشتم و بیا مغازه و حالا ما بقیه ماجرا. به هر حال جینا میرسه مغازه، درو باز میکنه، اجازه میده بریتنی داخل مغازه شه و مشخص نیست دقیقاً چه حرفهایی بینشون رد و بدل میشه. اما از اون سمت کارمندای اپل استور که مال همسایه بودن یه بحث خیلی شدیدی و بین دوتا زن شنیده بودن که کم کم این بحث تبدیل میشه به جیغ و فریاد و کوبیده شدن بعضی از لوازم. تحلیل‌های پزشکی قانونی نشون دادن که بریتنی توی انبار پشتی با یه میله فلزی محکم به سر جینا ضربه زده. جینا سعی کرده بود که مقابل حمله مقاومت کنه، اما ضربه ها هی داشتن شدید و شدیدتر می شدن. ضربه نهایی با یه چاقو زده شده بود به جینا، یه چاقویی که از توی همون انبار فروشگاه برداشته شده بود. حالا باز یه سوال دیگه اینجا هنوز بهش پاسخ داده نشده. اونم این بود که بریتنی برای چی رفته بود تو ماشین جینا نشسته بود. الان اینم میخوام بهتون بگم. وقتی که بریتنی این قتل رو انجام میده و مغازه رو به هم میریزه و صحنه سازی میکنه، کفشا رو برمیداره، اینجوری حالت رد پا درست میکنه و میزنه بیرون، میفهمه که جینا ماشینش رو کجا پارک کرده. یه قسمتی که توقف ممنوعه، پارک ممنوعه. چرا؟ به خاطر اینکه پیش خودش گفته بود من یه دقیقه میخوام فقط ماشینو بذارم اینجا پارک کنم، برم سریع در مغازه رو باز کنم، این بیاد کیف پولش رو برداره و ببندم دوباره سوار ماشین شم. حالا ارزش نداره دوباره برم تو پارکینگ پارک کنم و یا خیلی اون برتر. و خب متاسفانه به قتل رسیده بود و نتونسته بود دیگه از اون مغازه بیاد بیرون. بریتنی متوجه میشه ماشین جینا جای خیلی بدیه، این توقف ممنوعه و همین موضوع میتونه توجه پلیس رو جلب کنه. واسه همین دوباره برمیگرده، کلیدای جینا رو از تو کیفش برمیداره، ماشین رو جابجا میکنه، میبره چند تا خیابون اون طرفتر پارک میکنه که توجه پلیس یا کسی هم جلب نشه و بعد میاد توی مغازه و یه ذره سنگینا برمی‌داره تو سر خودش میکوبه و وای میسه تا حالا فردا بشه و یکی بیاد پیداش کنه. خیلی هم قشنگ صحنه سازی کرده بود. عکس‌ها رو براتون گذاشتم. مغازه رو بسیار زیاد به هم میریزه. قشنگ یه حالت خیلی افتضاح، قشنگ حالتی که انگار 2 نفر وقت این رو داشتن که همه چیزو خراب کنن. کفشا رو گفتیم برمی‌داره، الکی جای رد پا درست میکنه. حتی توی اون انبار که میره دست خودش از پشت میبنده، حالتی که من گیر افتادم، یکی مثلا دستای منو بسته. حالا همه اینا رو پلیس داره برای خواهر و برادر بریتنی و خود بریتنی توی اتاق بازجویی تعریف میکنه و خواهر برادر بریتنی فکشون افتاده بود رو زمین. چیزی که خیلی براشون غیر قابل قبول بود یا حالا اگر بگم باور موضوع رو سخت میکرد، اذیت کننده بود، چی بود؟ اینکه بریتنی به خاطر یه شلوار ورزشی حالا $40 همچین قتلی انجام داده. یکی از کاراگاه‌ها به خواهر برادر بریتنی توی اتاق بازجویی میگه ببینید من خودم اولش نمیخواستم این مدارک رو باور کنم. اولش هم خودم اینجوری بودم که نه احتمالاً ما داریم اشتباه میکنیم. ولی خب مدارک و شواهد هیچ وقت به ما دروغ نمیگن. ما رسیدیم به جمعه 18 مارچ، 1 هفته از این قتل گذشته و بریتنی رو که مظنون اصلی این پرونده است به خاطر قتل درجه 1 دستگیر میکنن. روز دستگیری بریتنی با روز مراسم خاکسپاری جینا همزمان شد. بیش از 200 نفر برای خداحافظی با جینا اومده بودن، از جمله مدیر عامل و بنیانگذار برند لولولمن. مادر و پدر جینا توی راه به سمت کلیسا بودن که یه تماس از پلیس دریافت کردن. پلیس بهشون گفت که قاتل دخترشون بازداشت شده، اما چیزی که اصلاً انتظارشون نداشتن بشنون و خیلی شاک شدن این بود که اسم قاتل بریتنی بود. میتونید تصور کنید چقدر برای خانواده جینا سخت بود که بدونن همکار و دوست دخترشون، کسی که باهاش مدت‌های زیادی رو در طول روز کار میکرد، همون شب آخر کنارش بود، همون کسیه که قتل رو انجام داده، اونم فقط به خاطر یه شلوار ورزشی. بعد از بازداشت بریتنی، دادستان با خانواده جینا یه جلسه‌ای میذاره در رابطه با این که آیا خانواده‌اش حاضرن پلی بارگینگ رو قبول کنن یا نه.
نمیدونم چجوری بهتون توضیح بدم. پلی بارگینگ میشه توافق برای کاهش مجازات در ازای اعتراف. طبق این پیشنهاد بریتنی اعتراف میکنه که چه جنایتی انجام داده، اما 15 سال باید حبس بگذرونه و بعدش امکان درخواست آزادی مشروط داره. خیلی این پیشنهاد عجیبه، اونم نه از سمت مثلا وکلای بریتنی، از سمت دادستانی، و فقط یه دلیل داره به نظر من، اونم اینه که دادستان فکر میکرد مدارک و شواهدشون ممکنه اونقدری کافی نباشه که اگر توی دادگاه برسه بریتنی محاکمه بشه و پیش خودشون گفتن خب حالا میدونید مثلا آدم نقد و ول نکنه نصیحه رو بچسبه، یه همچین حالتی، حالا این اعتراف کنه 15 سالم بیفته زندان بعدش هم حالا آزادی مشروط بگیره، بهتر از اینه که توی دادگاه بی گناه اعلام شه و از دادگاه خارج شه. نمیدونم حالا با وجود این همه مدارک بسیار محکم چرا این فکر رو کرده بودن. ما پرونده هایی رو دیدیم که با چوس مدارک رفتن دادگاه و خیلی هم موفق، طرف رفته زندان و مونده، حبس ابد هم مثلا گرفته. به هر حال خانواده جینا میگن نو، ما اینو قبول نمی کنیم. پس پرونده بریتنی مستقیم میره به دادگاه. روند دادگاه چندین و چند روز بود. من دادگاهشو براتون لانگ استوری شورت میکنم. هیئت منصفه 20 دقیقه میرن برای شور. بعد از 20 دقیقه به این نتیجه میرسن که بله بریتنی مجرم قتل درجه 1 انجام داده، گناهکاره. و موقعی که داشتن این حکم اعلام میکردن هر دو تا خانواده، یعنی هم خانواده جینا هم خانواده خود بریتنی که تعدادشون هم خیلی زیاد بود، 7-8 تا خواهر و برادر داشت، همشون داشتن گریه میکردن. حالشون خیلی بد بود. ولی خود بریتنی ورماسیده بود، اصلا انگار نه انگار. هیچ واکنش خاصی نداشت، اشکی بریزه، ناراحتی نشون بده، تأسف نشون بده. اون جایی که میرسه به استیتمنت آخر، یعنی هنوز حکم نهاییش رو نگفتن، توی گناهکار بودنش که شکی نیست، ولی هنوز نگفتن چه حکمی میخواد بگیره. میدونید انگار مثلا وکیلش سیخونکی بهش زده با دهن و واکن یه ذره تأسف نشون بده، شاید تأثیر داشته باشه توی حکم دادگاه. میگه که من میخوام یک صحبتی توی دادگاه کنم و تازه اونجا یه ذره ابراز پشیمونی میکنه. یه بخشی از متنش رو براتون میخونم، چیزی که توی دادگاه رو خودش خونده بود. از دادگاه درخواست بخشش میکنه، میگه فرصت بدید برای آزادی مشروطی، حکمی که میدید مثلا شامل آزادی مشروطی باشه. به خانواده جینا نمیدونم چی میتونم بگم وقتی دیگه دخترتون اینجا نیست. من کسی هستم که به جرم قتل محکوم شدم، چه حرفی دارم که بهتون بزنم؟ میدونم که حرفای امروزم درد از دست دادن جینا رو از بین نمیبره، اما امیدوارم یه روزی بتونید توی قلبتون منو ببخشید. من واقعا متاسفم. اما قاضی قرار نبود تحت تاثیر این نمایش احساسات قرار بگیره و اصلا خریدار این چیزا نبود. با دیگه صدای خیلی محکم، با یک ناراحتی، چون بهتون گفتم پرونده واقعا پرونده خشنی بود، میگه که من شب قبل از اینکه دادگاه شروع شه توی خونه دستم رو 300 بار روی میز کوبیدم. 8 دقیقه طول کشید که من 300 تا ضربه بزنم. این کارو کردم که حس کنم وقتی بریتنی 300 تا ضربه مرگبار داشته به جینا وارد میکرده چقدر زمان داشته تا درباره کاری که میخواد بکنه فکر کنه، چقدر زمان داشته تا همون لحظه استاپ کنه. قاضی میگه من توی این 8 دقیقه 300 باری که دستم رو روی میز کوبیدم آروم کوبیدم. تازه برای من قرار نبود دردناک شه، اما توی ضربه های نهایی دستم درد گرفته بود و تو 300 تا ضربه مرگبار با انواع و اقسام اشیای سفت و تیز و سخت به این زن وارد کردی. تو این زن رو تیکه تیکه کردی. تو این فرصت رو داشتی که فکر کنی، اما از فکرت استفاده نکردی. از این خشونتی که داشتی انجام میدادی لذت بردی و بعدش شروع کردی به دروغ گفتن، دروغ هایی که حتی غیر قابل باور بودن. تو یک دروغگوی حرفه‌ای هستی. خب این صحبت‌های قاضی خیلی تاثیر داشت توی حکم نهایی که می‌خواستن به بریتنی بدن. حکم نهایی چی بود؟ حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط. اما حالا کل پرونده یه طرف، این بخشی که میخوام بهتون بگم یه طرف دیگه. خیلی این بخش برای من دردناک و ناراحت کننده بود. جینا یه برادری داشت که توی آرمی بود و اعزام شده بود به عراق. جینا و برادرش خیلی همو دوست داشتن، خیلی برای هم نامه‌نگاری میکردن. بیشتر جینا مثلا یک شیئی، یه چیزی میفرستاد. خب حالا اون که از عراق که نمیتونست چیز خاصی برای جینا بفرسته. و زمانی که جینا دیگه به قتل رسیده و زنده نیست، توی این دنیا نیست،
آخرین بسته‌ای که از قبل ارسال کرده بود برای برادرش میرسه دست داداشش. خب خبر قتل جینا به گوش برادرش رسیده بود. وقتی که این بسته رو دریافت میکنه میدونست که آلردی زمانی که جینا زنده بوده این بسته رو فرستاده و الان دیگه خواهرش توی این دنیا نیست. بسته رو باز میکنه، یک نامه، یک کارت توی این بسته بود. جینا توی این کارت نوشته بود چیزایی که توی این دنیا بدون همدیگه معنی ندارن. چیپس بدون دیپ، ماکارونی بدون پنیر و من بدون تو. پایینش هم نوشته بود مواظب خودت باش، خیلی از خودت مراقبت کن، خیلی دوستت دارم و دلم خیلی برات تنگ شده، جینا. و میدونید این لحظه واقعا به نظرم از خیلی از وقایعی که تعریف کردیم توی پرونده دردناکتر بود. نمیدونم شاید فقط برام من اینجوری بوده، من اینجوری احساس کردم، ولی وقتی به برادرش فکر میکنم که چه حالی داشته نمیتونم اصلا با کلمات توصیف کنم. قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، مثل روال همیشگی که توی این چنل داریم و چند لحظه راجع به قربانی ها صحبت میکنیم، بریم چند لحظه راجع به جینا صحبت کنیم و باز بیاییم. جینا زنی پر انرژی، باهوش و مهربون بود که همیشه با لبخند و انگیزه به سمت رویاهاش میرفت. دوست داشت رشد کنه، یاد بگیره و اطرافیانش رو هم همراه خودش به جلو ببره. برای خانواده‌اش یک دختر فوق‌العاده بود، برای دوستاش یک همراه واقعی و برای همکاراش یک الگوی بسیار مثبت. دنیا براش پر از فرصت بود، اما زندگیش بیرحمانه و بیدلیل ازش گرفته شد. با این حال خاطراتش و تأثیر خوبی که روی آدمای اطرافش گذاشت همیشه باقی میمونه. یاد جینا زنده و گرامی. وقتی به اوایل پرونده برمیگردیم و به اتفاقات یه دوره دیگه نگاه میکنیم واقعا برگامون میریزه. میدونید منظورم چیه؟ همون روزی که بریتنی جینا رو به بدترین شکل ممکن و واقعا وحشیانه کشت، کاملا داشت یه روز خیلی عادی رو برای خودش سپری میکرد. با دوستش رفته بود بیرون، رفته بودن نمیدونم ناخوناشو اوکی کرده بود، کاشت ناخون انجام داده بود، نهار خورده بود، اصلا یه روز کاملا نرمال. کلاس یوگا رفته بود. تو یوگا بری، یوگا کجا بره؟ و بعد از تمام این اتفاقا یک قتل واقعا وحشیانه رو انجام داده، مرتکب شده. این فقط یه چیز به آدم نشون میده، اینکه یه نفر چقدر تا چه حد میتونه پشت یک چهره نرمال، پشت یک صورت معمولی پنهان شه، در صورتی که اصلا ذاتش چیز دیگه ایه. ما بارها این حرفو شنیدیم که قاتلا ممکنه هر کسی باشن، ولی این پرونده در جدیدی، ابعاد جدیدی برای ما از این جمله باز کرد. نکته عجیب دیگه اینه که توی زندگی بریتنی ما نشونه هایی از رفتارهای عجیب و غریب رو دیده بودیم. مثلا تو پروندهش دزدی داشت، حمله به دوست پسرش داشت، دزدی از دوست پسرش داشت، ورود غیر قانونی داشت، نمیدونم دروغ گفتن به خانواده‌اش رو داشت، دزدی از همکارهای دیگه‌اش رو داشت. اما آیا واقعا آدم فکرشو میکرد یه کسی که حالا گذشته‌اش مقدار با خلاف و شیطنت‌های ریز و بزرگ همراهه یا یه سری خشونت‌ها دقیقاً ممکنه یه روزی قتل به این وحشتناکی انجام بده؟ واقعیت اینه که نه، خب آدم نمیتونه این چیزا رو پیش بینی کنه. و این پرونده برای من از اون پرونده هایی بود که فکر میکنم حالاها از ذهنم خارج نشه. حالا نمیدونم برای شما چطوره. برای من حتما کامنت بذارید. دوست دارم بیام کامنتاتون رو بخونم. با کامنتاتون خیلی شاد میشم، خیلی میخندم وقتی واسه تیکه های طنز کامنت ها رو برای خودم میذارید. من با خنده شماها میخندم و کلا خیلی کامنتاتون رو دوست دارم. مرسی که با من همراهید. همیشه قدردان حضورتون هستم. به زودی با یه پرونده دیگه میام سراغتون و اگر پرونده رو دوست داشتید، هنوز جمع ما رو بزرگتر نکردید، با حضورتون شاد نکردید، بکنید، چه اشکالی داره؟ سابسکرایب کنید، خیلی خوشحال میشم. پیشا پیش هم به دوستانی که جدید توی این چند روز اخیر، چند هفته اخیر وارد چنل شدن خوش آمد میگم. حضورتون خیلی برام ارزش داره. مراقب خودتون باشید. به زودی با یه پرونده جنایی دیگه میام سراغتون.